به نام خدا. درود بر شما دوستان عزیز. استاد ایتوش هستم. در این جلسه درباره یکی از مطالب بسیار مهم در علوم غریبه در خدمت شما هستیم. انواع طلسمات. طبیعتا شما وقتی که میخواید وارد این عرصه بشید و شروع کنید به نوشتن دعاها، تعویضها و طلسمات، باید انواع اون رو بشناسید و این انواع دقیقاً رابطه مستقیم با موکلین داره و همچنین قدرت اونها. خب انواع طلسمات به صورت کلی به دو دسته تقسیم میشن. طلسماتی که توسط موکلین خیر صورت میگیرن و موکلین شر. منظور از خیر و شر چیه؟ نه که مثلا یه طلسم منفی بنویسیم برای مثلا اینکه یک نفر رو دچار بیماری کنیم، یا خیر برای اینکه به یک نفر مثلا ثروت بدیم. نه، منظور از این نیست. وقتی میگم طلسمات به دو دسته تقسیم میشن، طلسمات خیر و شر، به این دلیله که منبعی که این موکلین از اون تغذیه میکنن سیاهی یا نورانیته، تاریکیه یا روشناییه، کدومه؟ خب طلسمات خیر به دو دسته تقسیم میشن، رحمانی و علوی. طلسمات رحمانی موکلینش ملائک و موکلین اسماء الله هستن که در آیات قرآن حضور دارن و همچنین موکل های نامه های خدا. پس شد ملائک، موکلین اسماء الله یا همون نام های خدا و موکلین آیات قرآن. خب به وفور میبینیم مثل دعاهایی که منتسب به ائمه هستن، ائمه مثلا اونا رو پیشنهاد میکنن. وفق هایی که وجود داره، خب وفق که میدونید یک مربع هست معروف به مربع های جادویی که بعدا به صورت کامل ساخت اون رو بهتون آموزش خواهیم داد. ولی خب به حال وفق هایی هستن، مثلا وفق سوره یاسین، وفق سوره واقعه، وفق سوره دخان مثلا در جهت کسب رزق و روزی، وفق سوره مثلا جن در جهت طرد موجودات متافیزیکی موذی، مثلا دفع همزاد و اصلاح قرین، مثلا مورد استفاده قرار خواهد گرفت. نوع دیگه از طلسمات خیر طلسمات علوی هستن. طلسمات علوی موکلینش اجنه شیعه هستن، اجنه مسلمان هستن. خب این اجنه به دلیل اینکه خب میدونید که از اجنه به صورت کلی خیلی بیشتر از انسان عمر میکنن. درباره این یک سری نکات ریز وجود داره، بهتون در آینده خواهم گفت که توی طلسمات با استفاده کنید. اما در این حد بدونید که به صورت کلی عمر بیشتری نسبت به انسان ها دارن، بنابراین تجربه بیشتری دارن و از همین سو موکلین علوی که مسلمان هستن و شیعه هستن سالها ریاضت کشیدن، سالها تزکیه یا به عبارتی تصفیه نفس داشتن و به درجات بالایی رسیدن و در پیشگاه خداوند عظمت و جایگاه بسیار عالی رتبه‌ای دارن. پس طبیعتاً طلسمات خیر که شامل رحمانی و علوی میشه توسط موکلین که حالی یا شیعه هستن که از نوع جنن یا ملکن و در هر صورت هر دو آنها از منبع خداوند، از گنجینه خداوند برای شما هزینه میکنن و طبیعتا به اذن الله عمل میکنن. پس من از همین مکان به شما میگم، خیلی دیدم میان میگن طلسم علوی بازگشت معشوق، بعد شما مثلا هدفتون ازدواج نیست چون امر گناه، این اصلا طلسم منسوخ، این طلسم غلطه، اصلا جواب نمیده، این طلسم ساخته ذهن بقیه است. طلسم علوی، طلسم رحمانی زمانی جواب میده که در راستای خیر باشه. چرا؟ چون از گنجینه و خزائن خداوند میخواست باشه، چون اونها سالها ریاضت کشیدن تا به این جایگاه برسن و به خداوند نزدیک شدن. بنابراین برای یک طلسم و در قبال اون کاری که شما قراره براشون انجام بدید نمیان رتبه و جایگاه خودشون رو به خطر بیاندازن. دسته دوم طلسمات شر که مربوط به طلسمات سفلی اصطلاحاً بهش میگن یا عالم سفلا. طلسمات سفلی موکلینش اجنه‌ای هستن که کافرن، یعنی اجنه‌ای که قدرت مطلق و خدای خود را ابلیس یا عزازیل میدونن و دسته‌بندی میشن به طلسمات مسیحی، یهودی و سبی. و همچنین طلسمات سلیمانی مثلا یک کتاب داریم، کتاب 72 پیکر از آصف ابن برخیا که نحوه تسخیر و احضارات اجنه رو توش آموزش داده و خب همه اجنه هستن که در دسته شیاطین قرار میگیرن. پس یه بار دیگه جمع‌بندی کن انواع طلسمات خیر و شر. خیر میشه رحمانی و علوی که رحمانی موکلینش ملائک، موکلین اسماء الله، موکلین آیات خداوند هستند و
موکلین علوی هم اجنه شیعه هستن که سالها ریاضت کشتن و جایگاه با عظمت در پیشگاه خدا پیدا کردن. از طرفی طلسمات شر هم مربوط میشه به طلسمات سفلی که موکلین کافر هستن، جزء شیاطین هستن، همونجور که توی قرآن کریم هم اومده از شیاطین جنی و انسی نام برده شده. این قسمت شیاطین جنی منظور همینا هستن که باز دسته‌بندیش میشه موکلین یهودی، مسیحی، سبی و سلیمانی که مربوط به همون اجنه کافری هستن که توسط حضرت سلیمان و توسط آصف ابن برخیا اینا به تسخیر در اومدن. خب این دسته‌بندی هست. پس به صورت کلی با خدمتتون عرض کنم موکلین طلسمات علوی و دعاهای رحمانی رو میگن دعا معمولا. پس موکلین دعاهای رحمانی و طلسمات علوی موکلین هستن که در پیشگاه خداوند جایگاه با عظمتی دارن و مورد محبت خداوند قرار گرفتن و از گنجینه و خزائن خداوند برای شما هزینه خواهند کرد و در قبال کاری که برای شما انجام میدن خیلی چیز ناچیزی میخوان. در چه حد؟ مثلا در حد یک قطعه نون، در حد یک صدقه کوچیک به یک نیازمند قضیه تموم میشه. اما طلسمات سفلی به هیچ وجه. طلسمات سفلی که موکلین شیاطین دارن و از منبع و ذخیره تاریکی استفاده میکنن و قدرت خودشون را از مولای خودشون ابلیس یا عزازیل دریافت میکنن، طبیعتا خواسته های بزرگتری خواهند داشت. درباره این خواسته ها به صورت مفصل در کلیپ بعدی برای شما توضیح خواهیم داد. ممنون که ما رو همراهی میکنید. یا علی.